من نمیدونم چرا همه میگن پول مهمه. برای من هیچ وقت مهم نبوده. چیه پول؟ کاش یه ذره پولدار بودیم. دخترا نگاه چقدر خوشگله. به خدا یه ذره پول داشتم بهش پیشنهاد میدادم. اون دختر زرده رو داری میگی؟ با من الان براش سفارش بردم. داشت به دوستش میگم اصلا پول برای من مهم نیست. برو بهش بگو. بریم برم. آره. واقعا؟ برو دمتون گرم. دوست داشتم استاد. همینه. خانم ببخشید شرمنده بیادبی میکنم. شما خیلی به دل من نشستین. گفتم اگه بشه یکم با هم آشنا بشیم. چی؟ سر و ریخت تو دیدی که داری به من پیشنهاد میدی؟ ببینم سر کارتو نگفتم از کار بیکارت کنم. نه من ببخشید. فقط یه چیزی، شماهایی که میگین پول اصلا مهم نیست، تا حالا کدومتون عاشق یه بچه خیابونی یا کارگر شدین؟ هیچ کدوم. پول خیلی مهمه خانم محترم.